دوبک یا هر کسی آقا دست سبکه هر ماشین شما اینجوریه میگم هر روز دختر بخواد حداقل دختر بخواد و دختر رو تو یادش میشه کجا؟ این همه جا تو میگوش نه؟ بسی؟ ندارم باشه کنه سیری اومده اونجا زمین رو بزنه یادم زمانی که خودش کار می‌کرد که تراکتور جاندیر قدیم لوا بود دیگه اونو داشت الان 3 تا تراکتور داره تراکتور جاندیر جدیدا اینو دیگه اشکالی تریجی هست 2 تا 3 تا اونو داره جاندیر استفادهش کن بچه اینجا تو بره قبر بوی عمری بیشتر برم نداشت فکر کنم سپر بزنم برم خوش برم چه کن؟ آنه میخواد او کسی رو بگید درست کردی سیاسی نمیاد دیگه رو باز کن کجا رفتی آره باز کردم راست کردم تو یکی هست خیابون چند تا راسته سمت
از طرف خوشمی سمت شم خوب صدا کنان من وقت ندارم کنعان پسر خالمه. خود درست یاسین سر خوبی برکن نه اونو داره. من سر شروع وقت ندارم اصلا باید کجا هم دارم دیگه خیلی رو اعصاب میخواد میرن. ها دیگه نمیشه میتونه بالا نمیتونه اینجا بشینه. همینجا چلی کار میکنم بس شد دیگه نمیتونه اینجا کار کنه. اینجا کار نمیکنه. مواقع عمومه. ها میاد. سرکشی مواقع میکنه. اوکی. چه بگی بزنی؟ برو تو کافه یه راجعه تو داشته بیارش کافه پیشی کیم آره جنون میگیره میدو کلی جنون میگیره آره تو پیچ یه تراسی پایین چی هست؟